تو این ویدیو قرار در مورد سیو از اکسپورت از ورژن و اکسپورت تو پاورپوینت صحبت بکنیم. ببینیم هر کدوم از این قابلیت ها چیه و چجوری میتونه به ما کمک کنه. مواردی هست که شما نیاز دارید که این ویژوالایزیشنی که انجام دادید تو پاورپوینت ببینید. یه زمانی توی تیمی که دارید کار میکنید ورژن های مختلفی از تابلو وجود داره. یه زمانی هست شما یک پروژه میگیرید و اون شرکت ورژن تابلوش با تابلو شما متفاوته و ببینیم تو چه شرایطی شما میتونید ورژن ها رو بخونید. این داستان ورژنینگ چیه و چه جوری ما میتونیم خروجی رو بگیریم که بتونن حالا بقیه شرکت هایی که پروژه دارید برش انجام بدید یا تو تیمتون بتونن به راحتی گزارش رو باز بکنن و ادامه کار شما رو بدن. بریم با هم دیگه موضوع رو روی تابلو ببینیم با هم. از منوی فایل میایم گزینه سیو رو میزنیم. موقعی که گزینه سیو رو میزنید میاد روی همون بخش و همون لوکیشنی که شما دارید این فایلتون رو سیو میکنه، یعنی کاری که تا اینجا انجام دادید. حالا اگر نیاز باشه که شما مسیر رو عوض کنید گزینه سیو از وجود داره، اما دو تا حالت بهت میده. تابلو پکیج ورکبوک که میشه خروجیش TWBX و تابلو ورکبوک که میشه TWB. یعنی اینجا این پکیجی که اطلاعات داخلش وجود داره نمیده. شما تو پروژه ممکنه که فقط بگی آقا مبحث ویژوالایزیشنه باشه و اون پشتش دیگه اون کارهایی که انجام دادی چیزایی که وجود داره رو دیگه بهش ندید که از گزینه TWB میتونید استفاده کنید. اما اگر TWBX بدی کلا پکیج خودش رو کامل خروجی میگیره که اون نفر میتونه بازش بکنه. پس اینم از گزینه سیو است. حالا میرسیم به گزینه اکسپورت ها. اکسپورت از ورژن. خب تو ویدیوی بعدی اکسپورت پکیج ورکبوک رو با هم دیگه دیدیم دیگه که من اکسپورت کردم بعد ایمپورت کردم توی پروژه دیگه که میتونستیم ازش استفاده بکنیم. اکسپورت از ورژن. شما یه زمانی توی تیمتون یا پروژه که دارید انجام میدید تابلوشون برای سال 2020. خب من بخوام اینو خروجی بگیرم تابلو همیشه یه قاعده و یه استانداردی داره. میگه از ورژن بالا به پایین خونده نمیشه. چرا؟ چون فیچر ویژگی های خیلی جدیدی من اضافه کردم که تو اون نیست. شاید شما ازش استفاده کردی که اون نمیتونه ساپورت بکنه. اون منظورمون همون ورژن است بچه‌ها. ورژن 2020 نمیتونه ساپورتش بکنه. خب پس اگر شما که نسخه 2020 داره همکارتون خروجی بگیره و به شما بده که شما ورژن 2024.2 رو داری میتونی باز بکنی یا بالاتر. از ورژن پایین به بالا باز میشه و شما میتونید استفاده بکنید، اما از ورژن بالا به پایین این قابلیت وجود نداره و شما باید از ورژن رو استفاده بکنید. خب اکسپورت از ورژن 2022.3. حالا دات 3 دات 1 دات 3 دات 2 دات 3 دات 3 فرقی نمیکنه. این دات 3 ای که براتون میذاره یعنی پوشش میده تا اون ورژنی که وجود داره. 1 2 3 4 5 تا هر ورژنی که داشته باشه. اکسپورت رو میزنید. میگه کجا؟ ببینید میگه بوک 2 ورژن 2022.3 درسته؟ و سیوش رو بزنید براتون سیو میکنه و نمایش میده. پس ما با هم این چارچوبه رو یاد گرفتیم. از ورژن پایین به بالا خونده میشه. همکار شما 2022 داره سیو میگیره میده به شما، شما به صورت راحت بازش کنید. سیو ازم میگیره شما میتونید بازش کنید. اما اگر شما دارید کار میکنید ورژنتون 2024.2 یا 2024.3 هر ورژنی که هست که بالاتره باید حتما اکسپورت از ورژن رو
بزنید که بتونه اون گزارش رو همکارتون با نسخه 2022.3 باز بکنه. حالا میرسیم به گزینه Export as PowerPoint. به صورتی This View یا هر چیزی که مربوط به این ورکشیت میشه. درسته؟ حالا هر چند تایی که دارید میتونید اینجا انتخاب بکنید، ولی خب من خودم This View رو میزنم، اکسپورت رو میزنم، میگه اسمشو چی بزنم، میگم همون بذار بوک 2.pptx که میشه PowerPoint تمپلیتش. بریم با هم دیگه ببینیم. همینجاست، وقتی بازش میکنی خود ویژوال رو به شما میده، زمان ساختش هم میده، دیتا اگر رنگی چیزی هم داشته باشه تو دیتیلش کامل براتون توضیح میده که این چجوریه. چون من اینتایر ویو نکردم همین رو گرفته. حالا اگر ما بیایم اینجا و خب این حالت رو بذاریم حالت اینتایر ویو و بچه ها فعلا اینو یاد نگیرید، رنگ هم ما بهش اضافه بکنیم و دیتیل رنگی هم دیتیل عددی هم بهش بدیم. فایل رو بزنیم یک بار دیگه بگیم که دیس ویو بیا اکسپورت بگیر رو همین سیوش رو بگیر یس ریپلیس کن. خب ارور داد. چرا؟ چون من پاورپوینتم اینجا بازه، باید این رو ببندیمش بعد اکسپورتش کنیم و همون ورژن بعدی و بگیم ری رایتش کن. خب حالا دوباره میایم اینجا و پاورپوینت رو بازش بکنیم، بریم با هم دیگه ببینیم. اینجا رو نگاه کنید، لجند رنگی هم برای من گذاشت، به صورت اینتایر ویو هم برای من گذاشت که به راحتی ما میتونیم اینجا هر چیزی که خواستیم اضافه کنیم. اینجا ممکنه شما بگید که من خودم اینجا مثلا کپشن رو هم نیاز دارم که کپشن رو هم داشته باشم. کپشن اطلاعاتیه که اینجا میتونید به راحتی داشته باشید. حالا بخشی دیتیل هم من بهش اضافه کنم، اینجا میبینید که داره براتون هر چیزی که اضافه میکنید رو کامل نمایش میده. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.